دوستان عزیز ببینید 15 دقیقه با این حجم چه تعدیک خوبی رو به من داده. دقت کنید، تعدیک خوش رنگ و بسیار ترد. اینم به سلامتی اونایی که تعدیک خور هستن، جاتون خالی نباشه، دست به کار بشید و این خوشمزه رو تهیه کنید که خیلی خیلی خوشمزه است. کوچکترین ها رو کم ارزش ندونید، میتونن بهترین ها و بزرگترین ها و شایسته ترین ها باشند. امروز قراره یک غذای ساده اما بسیار لذیذ و خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. خیلی راحت تهیه میشه و باورتون نمیشه که در عین سادگی بسیار خوشطعم و خوشمزه است. اینجا من دو پیمونه برنج رو شستم و داخل این ظرف ریختم، روش اندازه یک بند انگشت آب ریختم. یعنی چی؟ یعنی برنج رو زمانی که شستم، سطح برنج رو یک مقدار با تکون دادن قابلمه به این صورت صافش کردم و انگشتم رو گذاشتم روی برنج. اما نباید فشار وارد کنید، خیلی آروم روی برنج، انگار که انگشتتون رو قراره روی آب بذارید. وقتی به اندازه یک بند انگشت آب روی برنج رو گرفت، یعنی که آب برنج شما اندازه است. این بخش رو برای اون دسته از عزیزانی گفتم که با آشپزی آشنا نیستن و دوست دارن برنج خوبی رو بپزن در انتها، و الا حتما خیلی از شما عزیزان میدونید به چه صورت آشپزی کنید. خب یک مقدار کمی نمک اضافه میکنم و آروم برنج رو هم میزنم تا نمک با آب و برنج مخلوط بشه. به این نوع برنج پختن میگن کته. حالا به خاطر اینکه برنج من خوشمزه تر بشه، یک مقدار روغن زیتون بهش اضافه میکنم. دوستان عزیزی که سوال کرده بودن میشه برنج با روغن زیتون پخت؟ بله میشه، اما بهتره که از روغن زیتون بدون بو استفاده کنید اگر دوست دارید طعم برنجتون تغییر نکنه، چون بعضی ها با بو و رایحه قوی روغن زیتون مشکل دارن. من خودم به شخص دوست دارم، ولی خب بعضی ها دوست ندارن، به خاطر همین دارم توضیح میدم که بدونید بایستی چه کنید. خب الان این برنج آماده است که بپزه. درب ظرف رو میذارم و اجازه میدم که برنج من اینجا به آرامی با حرارت متوسط رو به پایین بپزه، یعنی نه زیاد زیاد باشه حرارت نه کم کم. من این آجر مخصوص آشپزی رو هم گذاشتم روی اجاق، چرا که این ظرف ظرف حساسی هست، مخصوص شیرینی پزی هستش، مخصوص پخت نون هستش و برای داخل فر استفاده میشه. اما چون من دلم میخواست برنج رو در این بپزم، از آجرهای مخصوص روی اجاق گاز دارم استفاده میکنم که این آجر رو ببینید به این شکل گذاشتم روی حرارت و از این روزنه ها حرارت به صورت تساوی به قابلمه یا اون ظرف مورد نظر من میرسه و غذا یک نواخت پخته میشه. البته این ظرف از ضخامت خوبی برخوردار هستش، ولی به خاطر اینکه دلم نمیخواد ظرف من به صورت مستقیم روی حرارت قرار بگیره، به این سبک برنج رو میپزم. اینم برای اون دسته از عزیزانی که دلشون میخواد توی قالب‌های کیک برنج بپزن و به صورت قالبی در بیارن، میتونن به این سبک برنج رو بپزن و قالب کیک
خراب هم نخواهد شد اینطوری. بسیار خوب، یه سری به این برنج خوش عطر بزنیم. به به، عالی. ببینید برنج وقتی به این نقطه رسید بهتره که به این صورت هم بزنید و بذارید کل برنج یک نواخت بپزه. ضرب ظرف رو میذارم تا یک مقدار آب برنج کشیده بشه، بعد میخوام دمکنی رو روی ظرف بذارم تا برنج دم بکشه. بسیار خوب، یه سری بزنیم به این برنج. ببینید آب برنج کشیده شده و دیگه نیازی نیستش که ما دست بزنیم به برنج، نیازی نیست هم بزنیدش. الان یه دمکن میذارم روی ظرف و درب ظرف رو میبندم، حرارت رو هم یک مقدار پایین تر میارم و برای مدت 15 تا 18 دقیقه میذارم که برنج دم بکشه و یه تعدیک خوش رنگم داشته باشه. اگر میخواید تعدیکتون نرم باشه و زیاد خشک نشه، همون 15 دقیقه میتونه کافی باشه. البته بستگی به نوع ظرف شما داره و حرارت. این 15 دقیقه فقط ملاک نیست، هم ضخامت ظرف هم حرارت میتونه یک تعدیک بسیار خوب رو براتون رقم بزنه. بسیار خوب دوستان عزیز، همونطور که مشاهده میکنید من برنج رو گذاشتم رو اون یکی شعله تا دم بکشه و این تابه رو روی حرارت متوسط رو به پایین گذاشتم تا یک مقدار گرم بشه. یک قاشق از کره صاف شده من میریزم، شما از هر روغنی که مایل هستید استفاده کنید. دوستان میگن که روغن مایه سالمتر از روغن کره یا روغن صاف هستش. بهتون بگم عزیزم، روغن‌های مثل کره صاف شده و روغن‌های حیوانی به مراتب سالم‌تر از این روغن‌های مایع هستن. شما با روغن مثل این که کره صاف شده از غذا درست کن و بعد مایتابه رو بشور، ببین چقدر راحت روغن از تابه جدا میشه، از ظرف جدا میشه. اما با روغن مایع شما چیزی رو سرخ کن و بعد یکی دو هفته بعد نگاه کن ببین هم تابه شما حالت چسبنده داره، هم یک لایه رنگ تیره دور تابه رو گرفته، چه از سمت پشت و چه از سمت داخل تابه. روغن های مایعی که اکثرا تو سوپرمارکت ها و مغازه ها فروخته میشه نوعی پلاستیک درش هست که به نظر من سلامت نیست. اونهایی که دوست دارن روغن مایه بخورن نوش جونتون، من کره میخورم و سلامت ترم هستم. خب زمانی که روغن داغ شد گوجه فرنگی رو به این صورت برش زدم و داخل روغن میذارم. درب ظرف رو میذارم، حرارت هم بایستی بالا باشه، متوسطه رو به بالا. ببینید تا این حد میخوام گوجه فرنگی ها سرخ بشه. البته درب ظرف رو به صورت کامل نمیبندم، چرا که اگر روی تابه من مثل این پوششی نذارم هم روغن به لنز دوربین میپاچه هم کل اجاق رو کثیف میکنه. بهتره که به این صورت از درب تابه استفاده کنید ولی به صورت نیمه باز قرار بدید. یک مقدار نمک می‌پاشم.
الان گوجه فرنگی ها رو پشت رو میکنم. چهار حبه سیر درشت رو به این صورت ریز خرد کردم و اضافه میکنم به گوجه فرنگی ها. اینطوری هم گوجه ها تم میگیره و هم سیر سرخ میشه و یه غذای بسیار ساده اما لذیذی رو ما در انتها خواهیم داشت. مراقب باشید که سیر نسوزه. و حالا یک مقدار چای یا تره خرد شده جوان رو به این صورت روی گوجه ها میپاشم. خیلی خیلی خوشمزش میکنه. بخ بخ. یک بار دیگه گوجه فرنگی ها رو پشت رو میکنم. غذای من آماده شده، میره برای سرو. آماده شد. نمیدونید چه عطری داره این غذا. باورم کنید دارم صادقانه بهتون میگم. یک غذای ساده اما شکیل و خوشمزه. اسم این غذا رو من گذاشتم کت گوجه نیلوفری. ببینید چقدر خوشگله. خیلی ساده اما لذیذ و خوشرنگ و خوشطعم. اینجا هم که یک مقدار از استیک درست کردم و دیگه نیازی نبود که بخوام سرخ کردن استیک رو بهتون نشون بدم. به خاطر همین میتونید اگر مایل هستید که بدونید استیک رو چطوری میتونید سرخش کنید، لینکش رو بالای همین صفحه میذارم و میتونید بیننده باشید. حالا با اجازتون از این خوشمزه من یک مقدار نوش جان کنم تا بهتون بگم چه عطر و طعمی داره. این تعدیک حدود 15 دقیقه آماده شده. چون من نمیخواستم تعدیک زیادتر از این خشک بشه 15 دقیقه گذاشتم. شما اگر مایل هستید که بیشتر از این رنگ بگیره تا 20 دقیقه هم میتونید برنجتون رو دم بزنید. خب به خاطر اینکه غذای اصلی ما کته گوجه نیلوفری بوده، پس من اول با این کته مزه کردن رو شروع میکنم، تیستش میکنم تا بهتون بگم صادقانه طعمش چجوریه. دوست داشته باشید میتونید این پوست گوجه رو بخورید، به خاطر اینکه فایبر هستش، فیبر هستش و بسیار هم برای بدن مفیده. ولی اگر احساس میکنید اذیتتون میکنه میتونید جداش کنید و بذارید کنار بشقاب. من دوست دارم و میخورم. خب حالا به سلامتی
خودم و خودتون. ببینید؟ خیلی غذای ساده اما بسیار لذیذ. باورتون نمیشه خیلی خوشمزه است. به خاطر اینکه خوشمزه ترم بشه یک مقدار چایفز میریزم روی برنج که اینطوری خیلی خوشمزه تر میشه. طعم سیر و گوجه بسیار با هم هارمونی داره. این غذا باید یک مقدار خوش نمک بشه، چرا که وقتی نمک گوجه یک کوچولو بیشتر باشه طعمش لذیذتر میشه. خدای من چقدر خوشمزه است، مخصوصا اگر برنجتون ایرونی باشه که دیگه نور علی نوره. عطر برنج ایرونی با گوجه و سیر، به به چه شود، خیلی خیلی خوشمزه میشه. در مورد برنج مطلبی رو خدمتون بگم، من در ایران چیزهایی رو دیدم که واقعا باعث تأسفه. عده‌ای از این فروشندگان برنج، برنج‌های پاکستانی و هندی رو با برنج ایرانی مخلوط می‌کنن و به نام برنج اعلای ایرانی می‌فروشن. من از چندین مغازه، از بازار، از مغازه‌های شخصی رفتم خریداری بکنم این برنج رو، متوجه این مطلب شدم. البته خود فروشنده ها خیلی اصرار دارن که بگن نه این برنج یکی از اعلی ترین برنج هاست، ولی چون من در خارج از کشور زندگی میکنم برنج خارجی رو قشنگ میشناسم. از نظر ریخت و قیافه و شمایل بسیار شبیه به برنج ایرانی هست، اما هیچ عطر و رایحه‌ای نداره. به خاطر همین من فکر میکنم اگر میخواید برنج خوب ایرانی رو بگیرید حتما دقت کنید و نذارید این فروشندگان سودجو به این صورت سر شما رو کلاه بذارن و اینطوری یک نوعی از خیانت رو به شما عزیزان بکنن. چون تا شما ازشون خریداری نکنید اینا مجبور میشن بالاخره اون مسیر درست رو پیشه کنند و در نهایت برنج ایرانی هم خراب نخواهد شد. در کل چیزی که در ایران دیدم رو دارم خدمتون میگم. به نام برنج اعلای هاشمی، به نام برنج صدر، اینا رو میفروشن و خدا تومنم کیلویی حساب میکنن، در صورتی که 50% برنج پاکستانی نوع خوب هست، هندی پاکستانی، و 50% برنج ایرانی. احساس کردم این نکته رو باید بهتون بگم، به خاطر همین یادآور شدم. حالا بریم سر غذا که خیلی خوش عطر و خوشمزه است. خدای من چقدر خوشمزه است. ببینید چند بار بهتون میگم نمک این غذا، نمک گوجه باید یک ذره بفهمی نفهمی زیاد باشه تا خوشمزه تر بشه. با این استیک و برنج و گوجه هم که بهتون قول میدم حرف نداره، خیلی خیلی خوشمزه است. دوستان عزیز ببینید 15 دقیقه با این حجم چه تعدیک خوبی رو به من داده. دقت کنید، تعدیک خوش رنگ و بسیار ترد. اینم به سلامتی اونایی که تعدیق خور هستن، جاتون خالی نباشه، دست به کار بشید و این خوشمزه رو تهیه کنید که خیلی خیلی خوشمزه است. کوچکترین ها رو کم ارزش ندونید، میتونن بهترین ها و بزرگترین ها و شایسته ترین ها باشند. خدا شاهد خیلی خوشمزه است. این استیک رو حتما بیننده باشید روش پختش رو
و درست کنید به این صورت، با این غذا نوش جان کنید، ببینید چقدر عالیه. بسیار طعم خوبی به این غذا میده، مخصوصا به همراه این گوجه های خوشمزه نمیدونید چی میشه. من این غذا رو زمانی که دلم میخواد یه غذای فلفور و سریع درست کنم و خوشمزه، این غذا رو درست میکنم. شما هم امتحان کنید، خیلی خوشمزه است. از این سس سیر هم روی استیک بریزید، خیلی خوشمزهش میکنم. خدایی نمیشه استاپ کرد، شما دست به کار بشید این غذای خوشمزه رو درست کنید. منم یه خورده بیشتر نوش جان کنم، چرا که این غذا خیلی خوشمزه است. تا برنامه آینده شما رو به خدای دلهاتون میسپارم. دوست داشتید ویدیو رو لایکش کنید، کامنت بذارید، اینطوری هم شما راضیید هم من. ازتون سپاسگزارم. خدا نگهدارتون. وای خدا چقدر این خوشمزه است، مردم من، انقدر این خوشمزه است. ای خدا.